به ناسا اومدن هشدار دادن 3 شب پیش، یعنی واقعا مثل اسرائیل من بالا سرش گفتن آقا جون شما حق ندارید چیز زیاد از حدتون، همونی که نمیفهمی همون حرف بزنید. اگر قراره که در مورد بالای زمین، یعنی به قول معروف فرازمینی صحبت بشه، همین که میگه من فقیرم باید صحبت بکنه، سعید محمدی دورکی باید بیان. اونا هم بیچاره‌ها خب دیدن اصلا بالا سرشون گفتن چشم. روزنامه‌شون هم چیز کردن، به ما هم گفتن که شما بنویسید. الان ما داریم میگیم آقا باید فقط از بنده بیاد بپرسید. خب مگه شوخیه؟ ما دیوانه هستیم یعنی؟ حالا اگه اومدن پرسیدن ما چی می‌خوایم بگیم؟ باید داشته باشیم دیگه. سند به ما دادن، ما این حرف میزنیم. الان دولت آمریکا، ناسا، اینا بعد چی بشه؟ حالا ما میگیم معنوی، اقتصادی، سیاسی. معنوی مونه که دنیا باید صلح و همه دینا چنان گروه بانبازی تو دین بذارن کنار. دین خدای وجود داره، همه چی مشخصه، فلان میاد میشه اقتصاد، این همه ثروت است، باید برای همه. ما نمیگیم به همه برن کاخ بدن و بنز بدن و اینا، ولی هیچ کسی نباید ضعیف باشه. سیاست هم باید درست بشه. آقا دروغ و درنگ و تو آمریکا باند تبهکار اومده، مردم